اینا بعضیش تام نی، چون سند نداره، نمیشه نسبت به پیغمبر صلی الله علیه و آله داد. مثل این چیزایی که در بعضی کتب منافقین از اصحاب پیغمبر یه چیزای غیر مناسب نسبت به پیغمبر دادن. خود سند وقتی که نداشته باشه به یه آدم عادی نمیشه نسبت داد دیگه، چه برسه به مثل پیغمبر صلی الله علیه و آله. حدش یه چیز غیر این که خود پیغمبر گفته باشه، نه پیغمبر نفرمودن. این روایاتش از ائمه است علیهم السلام، اونم با شروطش اشکال نداره، شروط داره نه مطلقاست. به نتیجه این یک حده، این حد شروط داره. یکی از شروطش اینه که اسباب بدبینی حتی بیدینا به اسلام نشه، بدبینی کفار به اسلام نشه. یعنی از شروط اجرای حدود که در روایت خود پیغمبر هم صلی الله علیه و آله اومده. همین چون اهم و مهمه، چون تزاحمه. یکی اون حرامه، یکی انسان کاری بکنه که مردم به اسلام بدبین بشن. این هم از حرام اشده، تزاحمه و این حرام اشد مقدم میشه. اما شروط داره، مثل اقم الصلاة لدلوک الشمس، یعنی ظهر که شد نماز بخون، اما شرطش اینه طهارت حدثی داشته باشه، طهارت از خبث داشته باشه، رو به قبله باشه. اینا شروطشه، اگر یه شرطش نباشه باطله. حدود، اجرای حدود هم شروط داره، هر کدوم اگه یه شرطش نباشه فایده نداره.